خب بیاین که از ابتدا شروع کنیم. در ابتدا estimate system performance. Okay, so we'll discuss about what is system performance. Before going into system design details, you must draw up a rough estimate regarding the performance of system. You don't have to be accurate, just check whether the system is feasible or not. Don't get into too many details and don't be more calculative. Apply your common sense and be fast to make simplifying assumptions. خب در ابتدا شما کاری که مثلا در سیستم دیزاین انجام میتونی است که به طور تخمینی پرفورمنس یک سیستم شما را سیستمتان مد نظر میگیرید. نیازی نیست که باید هر پرفورمنس یا هر مدلی که شما در سیستمتان گنجانیدین در ریکوایرمنتتان شما باید اونمو پرفورمنس دقیق باشه. ممکن در عین زمان دقیق نباشه، بعداً شما دقت بدن پرفورمنس را به دست بیارین. لیکن با اساس یک فرضیات که شما مثلا میتونید فرض کنین که سیستمتون اگر این مدل طوری که کار کنه پرفورمنس سیستم به این شکل میباشه، درست میباشه، یا مثلا نتیجه سیستمتون به این حالت میباشه. اگر اینپوت گذاشته شده آوتپوتش به این حالت میباشه، شما با اساس این مد نظر میگیرین. میریم به بحث بعدی. بحث بعدی است که designing a reuse plan. Reuse is an important feature of object-oriented and orientation, and it is often easy to reuse things that already exist rather than creating them from the scratch. It is not that following object-oriented technology you have to develop reusable thing, as it would require a lot of experience. Very few developers create new reusable thing, reset, reuse the existing ones. While developing software, what we can reuse libraries, framework, patterns. Well, reusing the models is the most practical form of reuse. خب در بخش دیزاین که یکی از تصامیمی میده که مثلا شما این سیستمتون رو دیزاین کنید که پلان های قبلی را شما دوباره استفاده کنید. یعنی پلان های قبلی به این مدل که سیستمی که مثلا از قبل دیزاین شده، یا مثلا بگیم اگر یک فانکشن باشه از قبل دیزاین شده، یک کلاس باشه، یک آبجکت از قبل ساخته شده، اگر شما او را دوباره استفاده کنید این در بخش دیزاین خیلی به شما اهمیت داره. خب این کار ساده نیست، این کاری است که مثلا تجربه کافی کار دارم. در یک ساختن یک سیستم شما میتونید چی استفاده کنید دوباره. یکی میتونید از لایبرری هایی که مثلا قبل ساخته شده استفاده کنید، از فریم ورک ها، از پترن ها، شما از دوباره استفاده کنید. در بخش دیزاین باشه. مثلا فریم ورک هایی که مثلا از قبل ساخته شده، بخش دیتابیس کانکتیویتی، لایبرری که بخش مثلا اینپوت آوتپوت استفاده میشه، پترن ها به خاطر مثلا شناخت یک موبایل نمبر یا مثلا ایمیل آدرس، اینا پترن هایی که مثلا از قبل شما ساختین، از قبل ساخته شده باشه سیستم، شما میتونید از دوباره استفاده کنید. بالفرض اگر شما در کمپانی میرین و منعیس یک سافت دیولپر کار میکنین، بر شما از قبل از سیستم ساخته شده بر شما مدیول گذاشته میشه که شما این دیزاین کنید و دیزاین قبلی را بر شما میگذاره که مثلا سیستم به اساسی از قبل دیزاین شده، شما اینی مدیول به اساس سیستم دیزاین کنید. شما اینجا میتونید که از اینپوت ها و آوتپوت ها و چیزی که پروسس باید سیستم شده استفاده کنید، از لایبرری هایی که مثلا در سیستم از قبل استفاده کنید، از API هایی که مثلا از قبل استفاده شده او را استفاده کنید، فریم ورک هایی که مثلا از قبل وجود داره استفاده کنید، پترن هایی که به خاطر شناخت یک شکل، یک تصویر یا مثلا یک ایمیل آدرس یا یک موبایل نمبر، یک شماره شما از استفاده کنید. این در کل ما بگیم که پلانی که از قبل ساخته شما در دیزاین از دوباره استفاده میکنید. یکی از مثلا خیلی اهمیت زیادی داره در دیزاین and use plan. خب در دیزاین مثلا لایبرری چی هست؟ A library has collection of classes that can be used in many contexts. In library, classes must be organized so well that it is easy for the user to find them. Classes must be truly described so that the user gets what he is searching for. خب مثلا از لایبرری اگر از ما دوباره استفاده کنم، باید لایبرری خودش باید از مجموعه از کلاس های است از قبل شدن ساخته شدن. این کلاس ها طور باید باشه که یوزر بتونه از استفاده کنه. مثلا شما جاوا استفاده میکنید به خاطر اینپوت و آوتپوت، به خاطر این آوتپوت شما از system.out.println استفاده میکنید. یه از قبل ساختش خیلی ساده شما از استفاده میکنید. به خاطر اینپوت شما از کلاس اسکنر باید استفاده کنید. مثلا این لایبرری از قبل باید ساخته شده باشه.
مثلا در لایبرری که از کلاس ها که از در لایبرری طور باید منظم شود که هر کلاس یک بیهیویر خود نشان بده، مثلا چی کار انجام میده. مثلا از کلاس اسکنر که از شما اینپوت گرفته میتونید به هر فرمت، به فرمت تکست، به فرمت نمبر، به فرمت فلوت و دیگه فرمت ها. تمام اینا در بخش چی میاد؟ در بخش لایبرری میاد. Names and signature of polymorphic operation must be consistent across all classes in library. خب اسم هایی که شما استفاده میکنید و سیگنیچر هایی که استفاده میکنید در فانکشن های یک کلاس باید خیلی مشخص و واضح باشه. مثلا نیمز نام خیلی مشخص و واضح باشه که چی کار انجام میده و سیگنیچر یعنی مثلا ریزن تایپش خیلی مشخص و واضح باشه که مثلا یک فانکشن نامش چی است و چی قیمت با شما ریترن میکنه. Library classes must be extensible so that the user can easily define subclasses. خب اسمای یا library class ها باید قابل چی باشن؟ قابل extend باشن، یعنی بتونه که کلاس های ساب کلاس رو در inherit یا به ارث ببره. این در بخش library شامل میشه. What is a framework? The framework of an application is outline of the program which we elaborate helps in constructing the complete application. خب خود framework چی هست؟ وقتی شما از framework بتونید استفاده کنید و عبارت از یک outline سیستم است که مثلا سیستم به اساس اینی framework ساخته شده. The user specializes the program by setting its behavior specific towards individual application. خب یوزر چی کار انجام میکنه؟ پروگرام به اساس هم behavior framework از مشخص میسازه که مثلا اینی کارا باید انجام بده. Generally the class library accompanies framework and specific to the category of application. خب و تا رو شما گفتم میتونیم که کلاس لایبرری که از همراه با framework یک جا مشخص میسازن کاتگوری های سیستم، کاتگوری های اپلیکیشن، مثلا سیستم به این کاتگوری باید باشه. و پترن ها چیز؟ pattern encompasses a few classes in relationship whereas the framework is a view of the entire system. Different pattern points to different phase in life cycle of the system software development. خب پترن ها عبارت از مجموعه از کلاس ها می باشه و رابطه میان اونها که در کل framework از مکمل سیستم نشان میده و پترن که از قسمت های کوچک سیستم رو شما نشان میده و هر لایف سایکل از خود پترن ها داشته باشه. مثلا یک مثال براتون بتونم، مثلا وقتی شما کد کار میکنین یکی از اینپوت هایت مثلا ایمیل آدرس است، شما یک پترن میسازین که ایمیل آدرس ارزیابی کنه که ایمیل آدرس اشتباه نباشه. این عبارت از یک پترن شد. میریم به بخش بعدی organizing system into subsystem. اوکی. حالا سیستمی که شما دارین شما تبدیلش میکنین به سیستم های کوچک، ساب سیستم. It is a common sense that one cannot design the entire system at once. So the developers have to break the entire system into subsystem. Right. ما نمیتونیم سیستم در کل یک دم بسازیم. ما باید سیستم تقسیم بندی کنیم به سیستم های کوچک. A subsystem is not a class, function or an object. It is a group of class, association, operation, events. خب یک وقتی با شما ساب سیستم میگیم، ساب سیستم به این منظور که یک کلاس باشه، یک فانکشن باشه، یک آبجکت باشه. دقیقاً ما شما مجموعه از کلاس ها رو گفتن میتونیم که عبارت یک ساب سیستم است. و رابطه میانشان و کارکردهایشان و ایونت هایی که مثلا در سیستم انجام ساب سیستم انجام میشه، تمام اینجا ما شما یک ساب سیستم گفتن میتونیم. مثلا یک سیستم بانکی رو مد نظر بگیرید. از زمان شما با بانک میرین، شما اکانت میسازید، اکانت های متفاوت است. اکانت های مثل سیوینگ اکانت است. مثلا سیوینگ اکانت یک ساب سیستم است. در سیوینگ اکانت شما مجموعه از کلاس ها دارین که اینپوت های یوزر رو میگیرین، شما پروسس میکنین، بالاخره اکانت رو ذخیره میکنین، اکانت رو سیو میشه، اکانت رو پول جمع میشه، ترانزکشن هایی که انجام میدین، تمام اینا چی میشه؟ ساب سیستم میشه. و باز ما در ساب سیستم که در ساخت یک ساب سیستم دو نوع تکنیک داریم، یکی تاپ داون اپروچ و دیگه باتم اپروچ که از قبل ما شمایده خواندیم. دقت کنین در وقتی که شما سیستم میسازین، در اول ابتدا او را به ساب سیستم تبدیل میکنین. یک ساب سیستم میتونه مجموعه کلاس ها و رابطه میانشان باشه، اپریشن ها، فانکشن ها باشه، آبجکت ها باشه. واسه مثلا یک ساب سیستم است و اگر شما میخواین ساب سیستم ها را به وجود بیارین، با دو طریق میشه، یکی تاپ داون اپروچ و باتم اپ اپروچ. شما ایده انجام داده میتونین. اوکی، در ساب سیستم مثلا شما لیر ها را مد نظر میگیرین. In the layer system
The layers are designed such that a layer is built in terms of layer below it where it provides the basis for implementing the layer above it. خب قبل از ما شما گفتیم که top down approach و bottom up approach مثلا از طریق لیر اگه پیش بریم که هر لیر هر لایه کس لایه دیگر به وجود میاره و لایه که دیگه که وجود میاره تطبیق لایه بالایی می باشه. یعنی در دیاگرام قبلی ما شما دیدیم که سیستم که اگر تاپ داون باشه یعنی مدل بزرگ تبدیل میشه به مدل کوچک و هر مدل تبدیل میشه به مدل کوچک دیگر. بالاخره سیستم در کلی تا به حدی میرسه تا آخرین نقطه ریکوایرمنت میرسه. این یک لیر شد. دومی که مثلا از باتم اپ اپروچ باشه یعنی از لیرهای کوچک شما لیرهای بزرگ میسازید یا بگیم از کامپوننت های کوچک کامپوننت های بزرگ شما میسازید. این همچنان به نام لیر گفتم میتونید در بعضی کتاب‌ها نام لیر هم گفتم میشه. Partitions تقسیم بندی را شما انجام میتین. Breaking a system into subsystem will vertical partition provides several independent systems that are weakly coupled and each subsystem provides one type of service. For example, in operating system you have a file manager, memory management, process control. Each serves as a different purpose that provides more dependency. خب پارتیشن های تقسیم بندی را ما شما در نظر میگیریم که مثلا در یک سیستمی که شما از سیستم تبدیل میکنیم به سیستم های کوچک ممکن است پارتیشن استفاده کنید. پارتیشن به این منظور که شما به اوقات دو قسمت از سیستم که به لیرهای کوچک تقسیم شدن وابسته به یکدیگر و قدر نباشن. مثلا اگر اپراتینگ سیستم است یک سافتور مد نظر بگیرید، در اینجا فایل منیجر، مموری منیجمنت و پروسس کنترل هر سه اینا کس کار خود انجام میدن و زیادتر اینا کوشش میکنن که دیپندنسی یا وابسته بودن دو لیر به از یکدیگر چی کنن دور بسازن. این بخش پارتیشن میشه. دیگر میریم بخش identify concurrency. If we talk what's a concurrency همزمان بودن. If we talk of the real world all the objects are concurrent. اگر ما تمام object های دنیا رو مد نظر بگیریم تمام اینا با هم چی هستن کارکردشون همزمانی مد نظر بگیریم. But when we implement object system a single processor can support many objects if all of them are not active at a time. Although a single processor supports many objects that are active mutually can be folded into a single thread of control. خب دیگر شما سیستمتان کانکرنسی یا همزمان بودن هم نظر بگیرید. همزمان بودن چی معنی؟ به این منظور که بس اوقات آبجکت ها که است در عین زمان از یک پروسسور استفاده میکنن. مثلا فرض کنین شما یک تیکت طیاره میخواین بوک کنین، بالای دو تیکت 4 نفر اپلای میکنن و 4 نفر میخواین که تیکتشان هر چیز زودتر چی شود بوک شود. پس شما چی استفاده میکنین؟ از ترید استفاده میکنین. بخش ترید اپراتینگ سیستم حتما مطالعه کنین که ترید عبارت از چی هستن؟ عبارت از پروسس یک پروسس می باشه یا قسمت از یک پروسس می باشه که در اپراتینگ سیستم حتما شما را مطالعه کردین. پس از این به نظر میاد که کدام ریکوایرمنت ما کانکرنسی وجود داره باید شما او را باید کنترل داشته باشه. دیگر identifying inherent concurrency. Inherent concurrency occurs when two distinct objects receive events at the same point of time without any interaction. The two inherently concurrent objects can be implemented in a single hardware unit. بخش concurrency inherent چی بگیم که اون و همزمان بودن ترید ها یا همزمان بودن آبجکت هایی که مثلا میخواین در عین زمان هر دوشان میخواین ریسورس به دست بیارن و را به نام inherent concurrency میگیریم مد نظر میگیریم. مثلا در یک سافتور یک سیستم که از یک اپراتینگ سیستم شما یک فلش هم بندازین و در این زمان دو فلش هم بندازین و عین زمان دو فلش میخواین که دیتا را کپی کنه. این شما اینجا کانکرنسی ریسورس دیتا ریسورس شما دو فلش که بندازین کپی میکنه سیستم اینجا شما مد نظر میگیرید که کدام ریکوایرمنت ما از کانکرنسی اینهرنت استفاده میکنید مشخص میسازید. Allocate systems to subsystem to hardware. Now, after decomposing a system into subsystem, you have to allocate subsystem to hardware unit. شما subsystem هایتون به هاردور واحد هاردور شما واحد هاردور که از قبیل مموری است، هارد درایو است و پروسسور است. شما چی میکنید؟ وابسته میگذارین تعیین میکنید که اینجا مثلا subsystemتون با این هاردور چی باشه؟
این قسمت هاردویر یا به این واحد هاردویر ربط داشته باشه. First you have to prepare a rough estimate of what hardware resources would be required for a good performance. مثلا شما سافت‌ویر رو می‌سازین که از طریق سافت‌ویر بتونید شما آنلاین خریداری کنید. شما اینجا مشخص می‌سازین که این سافت‌ویر ما از کدام هاردویر استفاده میکنه، چقدر رم استفاده میکنه و چقدر پروسسور استفاده میکنه، سی پی یو تایم چقدر میباشه، تمامی به طور تخمینی شما برآورد میکنید. Then decide whether you allocate the subsystem to hardware or software. بعد از شما مشخص میکنید که این ساب سیستم به هاردویر رو بگذارید یا به سافتویر. Allocate tasks to the processor for various software subsystem. Check out connectivity between the physical units in which you have implemented subsystem. دیگه کاری است که شما پروسسورها را بر هر تاسک یا به هر ساب سیستم شما مشخص واضح می‌سازید که مثلا یک ساب سیستم از این پروسسور استفاده کنه و رابطه میان همون پروسسور و ساب سیستم شما مد نظر میگیریم که آیا درست استفاده کرده میتونه یا خیر. Managing data store. Data structures or database files are kind of data store. خود data store چی معنی میتونه؟ جایی که شما دیتا را ذخیره میکنید. Data stores that you can use individually or in combination. Each has its own accessing time, cost, liability, and many other trade-offs which are considered for choosing appropriate data store for a subsystem. خب data structure عبارت از کامپوننت های لنگویج می باشه، چیزی که یک زبان به شما مشخص میشه، مثلا اری است، مثلا کلاس است، اینترفیس است، دیتابیس، فایل، تمام اینا دیتا استور گفتن میتونید. You can use individual or in combination. شما میتونید مثلا انفرادی استفاده کنید یا به طور مجموعی استفاده کنید. هر کدام اینا میتونه که از خود accessing time داشته باشه، یک مقدار قیمتی داشته باشه و وابستگی به وجود داشته باشه. مثلا شما دیتا استورتان در یک سرور هسته، پس سرور وقتی شما اکسس میگین تایم مشخص هسته که چقدر بندویت گذاشته شوه تا دانلود شوه و اپلود شوه و این سرور چقدر تمام میشه با شما و آیا سرور ریلایبیلیتی وجود داره یا خیر که واسطه ولی سرور میباشین یا خیر. تمام اینا در بخش منیجینگ استور وجود میاد. Okay, then we have managing global resources. It is the responsibility of a system designer to discover the global resources of system. The system designer must also build a mechanism to access and control global resources. Global resources could be physical units such as processor, space, and such as disk, space logical names such as class name or file names. It could also to access the shared database. گلوبال ریسورس شامل یا فیزیکال یونیت است یا واحدهای فیزیکی می باشه یا لاجیکال یونیت می باشه. مثلا واحدهای فیزیکی چی از قبیل پروسسور است، مثلا دیسک اسپیس می باشه، مموری می باشه، رم می باشه، یا عبارت لاجیکال یونیت یا واحدهای منطقی از قبیل مثلا اسم کلاس، نام دیتابیس، نام تیبل، نام یوزرها. فهمیدین؟ تمام اینا که از گلوبال ریسورس است. اینا شما یک دیولپر که از گلوبال ریسورس طور مکانیزمش رو بسازه که ما بتونیم او رو اکسس کنیم. یعنی می مثلا رم اکسس بتونیم یا یک مموری اکسس بتونیم، یک فایلش اکسس بتونیم یا اسم کلاس ها اکسس بتونیم یا اسم فایل هایی که مثلا اکسس بدیم، اسم یوزرهایی که به سیستم میتونن وارد شون، اینا رو بتونیم اکسس انجام بدیم. خب رفرنس هایی که شما مثلا میتونید از این برداشت کنید است که شما به این وبسایت مراجعه کنید، انشالله با دیتیل تشریح شده. و اگر میخواین که از رفرنس کتاب استفاده کنید، از سافت‌ویر انجینیرینگ پرکتیشنری اپروچ راجر اس پرسمن استفاده کنید. انشالله درس ما تمام شد، با امید موفقیت بیشتر شما. انشالله درس بعدی چپتر 6 با شما شروع میکنیم.